یکدیگر را در میان ویرانه‌های خودخواهی روی خاک رها می‌کنیم. کرده‌ها و نکرده‌هایمان را همچون آینه‌ای در برابر هم قرار می‌دهیم و به رخ می‌کشیم. انگ خودپسندی را بر پیشانی یکدیگر می‌زنیم، در حالی که از خود می‌پرسیم چرا تو بیش از هر کسی به خود اهمیت می‌دهی؟ من خودم را دوست دارم و از لابلای آوارهای بیرحم روزگار روح خود را بیرون کشیدم. همچنان به اینجا بسنده نمی کنیم و ضربه دیگر به قلب حقیقت می زنیم. سخت‌تر و بیرحم‌تر از پیش با زبانمان دیگران را می گزیم و از خود دور می کنیم، حتی اگر حق با ما نباشد. در این دنیای تاریک ما با خود چه می کنیم که در این هجوم بی پایان نسبت به دیگران خودخواه می مانیم؟ اگر این خودخواهی است، من ترجیح می دهم خودخواه بمانم تا آنکه خود را در چشمان دیگران خوار و ذلیل ببینم. امضا: کسانی که در این آغاز سرد و بیروح سخنان بی پایان خود را همچون دانه‌های خاک برف در دل شهری بی امید می پاشند.